گوشوار منطقه رو نگاه کنید. یک گروه یهودی حمله کردن و درگیر شدن با یک گروه شیعه. وسط این دو تا گروه یک گروه دیگه ای هستن که به دو قسمت تقسیم شدن، گروه سنی سنتی و گروه سنی غیر سنتی. ترکیه سنی غیر ارگانیکه. سنی که در ترکیه هست هیچ ربطی به سنی که در عربستان هست نیست. بازی ادیان این مسئله اتفاق افتاد. اسلام رادیکالی که قراره بزنه خار مادر توی موساد و اسرائیل سرویس کنه از تو ترکیه قیام میکنه، لا اردن میکشه بیرون، وسط مصر بلند میشه. یک شیعه اونجا وجود داره، رادیکال شیعه به نام حزب الله لبنان، و یک رادیکال سنی وجود داره به نام حماس. حالا هی رهبرشو بخر، رهبرشو بفروش. باور افراد اونجا که با کشتن همیه حل نمیتونی بکنی، که باور اونجا که اینجوری نیست که شما جلسه بزنید با عربستان رفیقین، با اون رفیق بشین، اینطوری نیست اصلا.